تمدن‌های پیشرفته چه شکلی هستن؟ انرژی هاشون رو از کجا تامین میکنن؟ سلام و ارادت، کیان هستم و خیلی خوش اومدید به این ویدیو. تو این ویدیو قراره در مورد انواع تمدن‌ها صحبت بکنیم. تمدن‌های پیشرفته‌ای که انسان‌ها خب قراره بهشون برسن، دونه دونه اونا رو پله به پله بالا برن، بهشون دسترسی پیدا بکنن. تمدن‌هایی که بر اساس انرژی دسته‌بندی شدن، یعنی چقدر اونا انرژی در اختیار دارن، انرژیشون رو از کجا میارن، کامل قرار در موردش صحبت بکنیم. ببینید این تمدن‌ها چی ان که خب میشه گفت به سه دسته کلی تقسیم میشه، حالا میتونه بالاتر هم بشه. تا دسته‌ای که آقای کارداشف، دانشمند روسیه اصل، اونا رو اومده دسته‌بندی کرده و قرار در موردش صحبت بکنیم، ببینید اصلا چی ان و واسه چی ما به این تمدن‌ها برسیم. با افزایش جمعیت نیاز به تامین انرژی هم افزایش پیدا میکنه، یعنی انسان‌ها برای اینکه بتونن دستگاهی که در اختیار دارن، تکنولوژیایی که در اختیار دارن، انرژی هاشون رو تامین بکنن، خب نیاز دارن از منابعی استفاده بکنن که خب هر چقدر جمعیت بره بالاتر، خب این انرژی لازمش بیشتر میشه و ما بیشتر به انرژی نیاز داریم. و میتونیم حالا بریم سراغ تمدن نوع اول، تمدنی که خب انسان ها میتونن از انرژی کل سیارهشون استفاده بکنن، یعنی سیاره زمین رو میتونیم از انرژی کاملش استفاده بکنیم و اون رو در اختیار خودمون قرار بدیم و هر خب کاری خاصی میتونیم باهاش انجام بدیم. تمدن نوع دوم تمدنیه که ما میتونیم حتی از انرژی ستارهمون رو استفاده بکنیم. ستارهمون که همون خورشید باشه، ما میتونیم انرژی کامل بدیم که حتی یک ذرهش هم تلف بشه واسه خودمون باشه و خودمون ازش استفاده بکنیم. و تمدن نوع سوم هم تمدنیه که ما میایم مثلا دیگه از ستاره اینا میزنیم کنار، میایم سراغ کهکشان ها و میایم کل انرژی کهکشان راه شیری خودمون رو در اختیار میگیریم، یعنی میلیاردها ستاره‌ای که داخل کهکشان راه شیری وجود دارن رو ما میایم انرژیشون رو میگیریم و واسه خودمون میایم ازش استفاده میکنیم که خب خیلی ماورایی و عجیب غریبی خواهد شد که توی ادامه کامل میایم در مورد تک تک این تمدن ها صحبت میکنیم، ببینیم اصلا چه ویژگی هایی دارن. وقتی که ما به تمدن مثلا نوع اول رسیدیم که تو ما هنوز به اونم نرسیدیم، یعنی اینقدر ما عقبیم، اگه به مثلا تمدن نوع اول رسیدیم چه قابلیت هایی داریم، میتونیم با این انرژی و این تکنولوژی که اون موقع در اختیار داریم چه کارایی میتونیم باهاش انجام. تمدن نوع اول گفتم میتونیم از 100% انرژی کره زمین استفاده بکنیم که فعلا ما از ابتدای خلق بشر تا الان ما فعلا فقط تونستیم از 75% استفاده بکنیم و هنوز 25%ش مونده. حالا اگه این 25% هم پر بشه، ما بتونیم از 100% استفاده بکنیم، چه اتفاقی میفته؟ میتونیم کل آب و هوای کره زمین رو کنترل بکنیم، دماشو بالا پایین بکنیم، آتشفشان‌ها رو کنترل بکنیم، از فورانشون جلوگیری بکنیم یا خودمون کاری بکنیم فوران بکنن، یعنی اینکه از زلزله ها با جلوگیری بکنیم یا خودمون با زلزله بسازیم و کامل میتونیم اینا رو کنترل بکنیم. و حتی مثلا نور خورشید که اون قسمتش که میتابه به سمت کره زمین رو ما میتونیم در اختیار خودمون قرار بدیم، کامل ازش استفاده بکنیم بدون اینکه یک ذره‌ش هم تلف بشه. مثلا داریم یه کارایی رو انجام میدیم دیگه، پنل خورشیدی گذاشتیم، داریم با استفاده از انرژی که خورشید داره به سمت زمین میتابونه میایم برق تولید میکنیم و کلی کار دیگه که میایم با انرژی خورشید انجامش میدیم و اون موقع دیگه کامل میایم با این انرژی هایی که تو داخل کره زمین وجود دارن همه رو در کنترل خودمون قرار میدیم، همه رو به خدمت خودمون میگیریم. پیش بینی میشه که توی 100 الی 200 سال دیگه ما بتونیم به این 100% انرژی برسیم و بتونیم وارد تمدن نوع اول بشیم و از تمدن نوع اول و تکنولوژی ها و انرژی هایی که داره استفاده بکنیم. البته اینو داخل پرانتز بگم، اگه خودمون تو اون موقع خودمون رو منقرض نکنیم، یکی از اصلی ترین دغدغه‌های دانشمندان واسه اینکه ما برسیم به تمدن نوع اول اینه که خود بشر بیاد خودش رو از بین ببره و با استفاده از سلاح‌هایی که ما در اختیار داریم خب بیایم کره زمین رو کلا نابود بکنیم و اون 75 همه دیگه تموم میشه. و اگه این اتفاق نیافته، ما توی 100 الی 200 سال آینده دیگه کم سال 2124 دیگه 100 سال دیگه این موقع ما رسیدیم به تمدن نوع اول. ولی خب انسان کلا دیگه ثابت نمیمونه، وقتی که به تمدن نوع اول رسیدیم دیگه میخوایم فراتر بریم و بریم سراغ تمدن نوع دوم. تمدن نوع دوم همونطور که گفتم یعنی ما میتونیم از 100% انرژی ستاره‌مون هم که خورشید باشه استفاده بکنیم، یعنی میایم کل انرژی که خورشید داره رو در اختیار خودمون قرار میدیم که 10 تریلیون برابر اندازش بیشتر اون انرژی به نسبت به تمدن نوع اول که همون تمدنی باشه که ما از 100% انرژی زمین استفاده میکردیم. و خب اگه ما به این تمدن برسیم میتونیم تقریبا به منظومه شمسی کامل دسترسی پیدا بکنیم، مدارهای سیارات رو جابجا بکنیم و اینکه یا مثلا فرض کنید یک جسمی به اندازه ماه داره به سمت زمین نزدیک میشه، میخواد به زمین اصابت بکنه، ما میتونیم کلی کارو با این جسم انجام بدیم، میتونیم همونجا هم اونو از بین ببریم و نابودش بکنیم با تکنولوژیایی که اون موقع در اختیار داریم
یا اینکه نه اصلا زمین رو برداریم بذاریم یه گوشه این از کنار زمین عبور بکنه و خب راحت از بین بره، یا اینکه نه بیایم یه سیاره دیگر رو در کنار اون جسم قرار بدیم و مثلا به سیاره مشتری به اصابت بکنه، سیاره مشتری رو برداریم بیاریم جلوی اون جسم قرار بدیم و بهش بخوره خب از بین بره. خب کار خیلی منطقی نیست، ولی خب به هر حال گفتم که میتونیم از این کارا بکنیم و کامل دسترسی داریم به همه این کارا. حالا چجوری میتونیم به این تمدن نوع دوم برسیم؟ خیلی از نظریه ها وجود دارن، نظریه های مختلفی وجود دارن که یکی از اصلی‌ترینشون ساخت دایسون سفیر یا کره دایسون دور و بر یک ستاره هستش، یعنی یک کره به یک شکلی که دارید میبینید رو اطراف ستارمون بسازیم و خب کل انرژیشو این بیاد بگیره و خب ما بتونیم ازش استفاده بکنیم و اون کاری که گفتم رو میتونیم باهاش انجام بدیم. انرژی خورشید رو کامل میام در اختیار خودمون قرار میدیم. حالا این دایسون سفیر هم حالا خب چیز خیلی خاصی ما ازش نمیدونیم، فقط چند سال قبل یه ستاره توی کیهان کشف شد توسط دانشمندان که این چشمک میزد، یعنی نورش یهو کم میشد، مثلا یهو میدیدی 20% از نورش کم شده بعد به حالت عادیش برگشته. خیلی رفتن تحقیق کردن در مورد این ستاره که ببینن اصلا چی و چرا این اتفاق واسش میفته. اول گفتن یک ستاره انگار خب شاید دور و برش بچرخه و همین باعث بشه که نورش کمتر بشه، ولی خب بعد نگاه کردن که همچین سیاره اصلا وجود نداره، نمیتونه 20% از نورش رو کم بکنه. سیاره مشتری که خب سیاره خیلی بزرگه توی کیهان محسوب میشه، وقتی که دور خورشید میشه خب 1% از نورش رو کم میکنه. حالا اون ستاره یکم از خورشید بزرگتر باشه، حالا چقدر باید اون سیاره بزرگ باشه که بتونه 20% از نورش رو کم بکنه و خب اونو گذاشتن کنار. یه سری دانشمندا گفتن آقا این کره دایسون تمدن‌های پیشرفته و تمدن‌های فرازمین اومدن دور و برش ساختن و دارن ازش استفاده میکنن و یه سری هم حالا گفتن که آقا نه این یه حلقه‌ای دور و برش هست مثل چیزی شبیه به سیاره زحل از جنس خاک و اون باعث میشه که این اتفاقا بیفته. ولی خب حالا بازم خیلی قبول نکردن چه حلقه‌ای بوده که انقدر میتونه باز نور یک ستاره رو کم بکنه و کلی نظریه در موردش بود، کلی تئوری در موردش اومد و در موردش صحبت و هنوز هم مشخص نیست که چرا یک همچین بلایی داره واسه این ستاره میفته. ولی اون دایسون سفیر میشه گفت ساختنیه، اولین بار توی یک کتاب و یک کتاب علمی تخیلی طراحی شد و طرحش اومد و بعد دانشمندی به نام دایسون اومد و این طرح گفت آقا این شدنیه، میشه باش یه همچین کاری انجام داد و به انرژی کامل یک ستاره دسترسی پیدا کرد که حالا اگه بتونیم یه همچین چیزی بسازیم که هیچ اطلاعاتی هم در موردش نداریم، شاید بتونیم به انرژی کامل خورشید دسترسی پیدا بکنیم. اگه تا این ویدیو رو دوست داشتید خیلی خوشحالم میکنید کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و نظرتون هم داخل کامنت ها واسم بنویسید. تمدن نوع سوم تمدنیه که ما میتونیم به انرژی 100% کهکشان راه شیری دسترسی پیدا بکنیم، یعنی تمام سیارات و ستاره‌ای که داخل کهکشان راه شیری وجود دارن رو ما میتونیم در اختیار خودمون داشته باشیم، به انرژیشون دسترسی پیدا بکنیم. یعنی کهکشان راه شیری که میلیاردها میلیارد ستاره داخل خودش داره رو ما میتونیم اونا رو در اختیار خودمون داشته باشیم، از انرژی هاشون بتونیم استفاده بکنیم. اگه بخوام اینو چقدر بهتون بگم که چقدر این غیر قابل دسترسه، فاصله زمین با نزدیک ترین ستاره به منظومه شمسی 4 سال نوری، یعنی توی فواصل کیهانی میشه همین بغل، خیلی همین بغل. یعنی اگه بخوام خیلی ساده توضیح بدم میشه یه خیابون بالاتر از ما مثلا، اینقدر نزدیکه. ولی خب ما با ابزاری که الان در اختیار داریم مثلا نمیتونیم بهش برسیم. 4 سال نوری یعنی اینکه ما حتی یک شیئی هم در اختیار داشته باشیم، یک جسمی هم در اختیار داشته باشیم که با سرعت نور حرکت بکنه 4 سال طول میکشه تا به این ستاره برسه، حالا به بررسی بکنه، بعد برگرده میشه 8 سال و خب کلی سال طی میشه و خیلی چیز غیر قابل دسترسیه. سریع ترین جسمی که الان انسان ها ساختن که وویجر ها باشن سرعتشون 17 کیلومتر بر ثانیه است. حالا اگه بخوام سرعت نور رو بگم، سرعت نور چیزی حدود 300,000 کیلومتر بر ثانیه است، یعنی خیلی بیشتر از اون 17 کیلومتر بر ثانیه که ما فعلا تونستیم بسازیم و این یعنی که حالا ما نمیتونیم بهش برسیم، یعنی حتی توی 10,000 سال حتی 100,000 سال آینده ما نمیتونیم به همچین تمدنی برسیم. فعلا باید سرمایه گذاری بکنیم به تمدن اول برسیم، بعد دوم، حالا بعدش هم تمدن نوع سوم. آقای کارداشف اومد تمدن ها رو گفتم به همین سه تا دسته تقسیم کرد، ولی بعضی از دانشمندا حتی فراتر هم رفتن و تمدن نوع چهارم و پنجم رو هم مورد بررسی قرار دادن. تمدن نوع چهارم به تمدنی گفته میشه که حتی میتونن به انرژی چندین کهکشان هم دسترسی پیدا بکنن، کهکشان‌های اطراف خودشون، مثلا کهکشان راه شیری و کهکشان اندرومدا در نزدیکیش میشه گفت قرار داره 2 میلیون سال نوری باش فاصله داره که میتونیم حتی انرژی اون رو هم ما در اختیار بگیریم. چه تمدن نوع 4 و نوع 5 هم دیگه کل جهان رو ما میتونیم در اختیار داشته باشیم که حتی تو فیلم های علمی تغییر میبینیم هم چیزی قفله.
ولی خب این تمدن هایی که میگم واسه ما انقدر غیر قابل دسترسه، شاید خیلی ها توی این کیهان وجود داشته باشن، موجوداتی باشن که به این تمدن خیلی وقت رسیدن و تمدن های نوع اول یا تمدن های نوع دوم مثلا خیلی بچه بازی باشه، انقدر پیشرفته باشن. حالا توی کهکشان راه شیری ما هنوز هیچ تمدنی، هیچ موجودی نتونسته به تمدن نوع سوم برسه، چون اگه میرسید خب به انرژی خورشید هم نیاز داشت دیگه، ما متوجه میشدیم. ولی خب احتمالش از تمدن نوع دوم وجود داشته باشه، نوع اول وجود داشته باشه، ولی توی کیهان حتی احتمال داده میشه تمدن نوع سوم و چهارم هم وجود داشته باشه. حالا نوع چهارمش اطراف ما شاید نباشه، شاید میلیون ها سال نوری اونورتر باشه که خب ما هنوز نتونستیم اونا رو ببینیم، هنوز نتونستیم کیهان کشف بکنیم. همین سعی کردم همه چیز در مورد انواع تمدن ها بگم فعلا ما کجاش قرار داریم، چقدر میتونیم برسیم به تمدن نوع اول، چقدر زمان میبره و همه چیزو گفتم. مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدید. اگه ویدیو واسهتون جالب بود خیلی خوشحالم میکنید کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید، واسه دوستاتون بفرستید، نظرتون هم حتما داخل کامنت بنویسید، بگید چقدر طول میکشه ما به این تمدن ها برسیم، مثلا میتونیم به تمدن نوع اول برسیم یا اینکه خودمون از بین میبریم. همین، تا ویدیو بعدی، مرسی، خدا نگهدار.